سلام آرزو هستم از فالکده آرزو. امروز هم رسیدم خدمتتون با یه فر قهوه فوق العاده قشنگ و جذاب. امید این که انشالله ببینیم و لذت ببرین و جواب نیتاتون رو بگیرین و در انتهای تکنیت انگشتی قهوه و ورق تکنیت پاسور برای دوستانی که نیت دارید انشالله که جواب نیتاتون رو بگیرین. آرزوی بهترین ها رو براتون دارم در هر کجای این کره خاکی که زندگی میکنین، صحت، سلامتی، سربلندی و پر از اخبار خوب و خوش که به گوشتون برسه و براتون تک به تک اتفاق بیفته. الهی آمین. یادی میکنیم از رفتگان خاک، روحشون شاد، یادشون گرامی. نیت کنیم تا مثل همیشه با نام خدای مهربان شروع کنیم. بسم الله. فایل قهوه بدون زمان با تکنیت انگشتی و تکنیت ورق پاسور. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی به امید تو، ببینیم چی برامون نقش بسته. خدمتون عرض بکنم زیر دسته دیدار و ملاقات افتاده. دیدار و ملاقاتی که ببینین تا سه وعده آینده براتون رخ میده، میتونه تو اسم و فامیل یکی از طرفین هی داشته باشه. هی جیمی دارم ببینم. حالا این دیدار و ملاقات هر چه که هست، دو نفری که زیر سقفی که یکیتون مریض داره یا فکرتون درگیر این دیدار و ملاقات هستش، پس دو نفری هستین که هر دو یا متأهلین، چون کسی رو دارین پشت سر، متأهلین یا توی خانواده هستین ولی فکرتون درگیر یک دیدار و ملاقاته. تا سه وعده آینده این دیدار و ملاقات شکل میگیره. تو اسم فامیلی یکی از طرفین که دیدار و ملاقات هم شکل میگیره، من جیمی ببینم. حالا هر هی رو میتونه معنی بده. خانم ها مراسم عروسی دارین، خروج از دایره زندگی. بس این ازدواج هم برای خانم ها هم برای آقایون مصداق داره، ولی قد و قامت کشیده، لباس عروس به تن و خروج از دایره زندگی. ازدواج محرمیت به زودی صحبت دارم میکنم براتون افتاده. به زودی دوستانی که منتظر هستین یا چشم انتظارین یه اتفاقی بیفته، این اتفاق هرچی که هست برای شما یه موفقیت داره یا به نفع شما خواهد بود. حالا هر خبری که نفعی برای شما داره، کمتر از دو وعده آینده از یک چشم انتظاری که خبریه که نفعی براتون داره بیرون بیاد. حالا یه خبر پولی، مالی، احساسی، اجتماعی، هرچی که هست، دو وعده نزدیک دو ساعت، دو روز به دو هفته نخواهد کشید. از یک مریض که خودشو زده به مریض، یعنی کسی که مریض نیست، شاید به خاطر بی توجهی که بهش داری میکنی، هرچی ازش مریض نیست، کسالتی که حالا شاید مریض باشن ولی نه اونقدی که در عنوان میکنه، حالا یا به خاطر بی توجهیه یا به خاطر هرچی که ازش، دستش رو میشه، متوجه میشین که اونجورم که میگه نیست، یا اصلا مریضیش به خاطر چیز دیگه ایه، یا خوابیدنش اصلا علتش چیز دیگه ای هست. توی رابطه هستین یا تو زندگی مشترک یا با یه آدمی که در این زندگی میکنی، حالا یا یکی از اعضای یکی از خانوادتون هم میتونه معنی داشته باشه. ورود خانمی با بچه به یک زندگی رو براتون دارم میبینم. توی زندگی که داری وارد میشی که قلب قشنگ در انتظارته، یعنی یک ازدواج بسیار موفق براتون نقش بسته، کسی که عاشقانه دوستت داره و خیلی هم زود این اتفاق برات میفته. یه پیشینهی داری، ازدواج گذشته دار هستین. شماره تلفن ها، شماره هایی که الان توش گره افتادی، یعنی تو ارتباطتون الان قطعی، کاتی، جدایی، وقفه، فاصله، قطع ارتباط، خنجر، گره، با هم مشکل دارین یا با هم دعوا کردین، بحث دارین و این شماره ها میتونید تو شماره شما و شخصی که باهاش بحث و دعوا دارین خبر براتون افتاده. 3-2 شماره 4، شماره 0 براتون افتاده و 9 براتون هست، خبر براتون افتاده، خبر دارین و دیگه و تا 11 روز آینده یک مشکل حل میشه. تا 11 روز آینده یه مشکلتون انشالله حل میشه، اونم با دست به دست دادن افراد. حالا افرادی دارن کمکتون میکنن برای حل یک موضوع، یک مشکل یا مسئله که برای شما مشکل هست. دستایی که به سمتتون دراز می‌بینم یا شخصی یا اشخاصی که حمایتتون میکنن، کمکتون میکنن برای حل مشکل شما، حالا مالی یا کلاً یه مشکل، و تا 11 روز آینده مشکل شما حل خواهد شد. برگردونیم ببینیم دیگه چی به همون میخواد نشان بده. انشالله بهترین ها براتون رقم بخوره. ببینیم احساستون چطوره. خب ظاهرا مثل این که
همدیگر رو دوست داریم ولی نه حالا آنچنان زیاد نشون نمیده. خب اینم تا بیاد پایین برگردونیم و خب تکلیف یه جدایی یا تکلیف یک راه دادگاهی و قانونی که هر دو طرف مشکل داشتین یا با هم سازش نداشتین یا سر یه موضوعی دو نفر، دو خانواده، دو گروه با هم دیگه اختلاف داشتین، تکلیفش از طریق کانال قانونی دادگاهی به زودی براتون حل خواهد شد. تکلیفتون از راه دادگاه قانون حل میشه. یه دعوای بحث و مشاجره براتون دارم میبینم که خیلی مقطعی هستی سر رزق روزی یا بحث دعوای پولی مالیه که حل و فصل میشه. متوجه میشین یکی از طرفین تو این بحث و نزاع یا بحث و دعوا داره بهتون دروغ میگه. پی به دروغ یا پنهانکاری یا رمز و رازای یکی از این طرفین به زودی پی خواهیم برد. زیر سقف زندگی خواهیم کرد و در این زندگی میکنید یا در آینده نزدیک متوجه میشین زیر سقفی هستید که شخص رفته، یکی از اونجا فوت کرده رفته. حالا این سنگینی اون شخص فوت کرده روی این سنگ سقف خونه رو داره سنگینی میکنه. توی خونه یا میخری یا رهن کردی یا اجاره کردی یا داری زندگی میکنی، یا حواستون باشه توی خونه ای که یک نفر اونجا از دست رفته یا فوت کرده زندگی نکنی، چون سنگینی اون خونه باعث اذیت و آزار شما قطعا خواهد شد. یه به هم ریختگی که براتون افتاده، فوتی رفته ای رو دارن. از یک چشم انتظاری که داریم بابتش عشق میریزیم بیرون آمدن براتون دارم میبینم به زودی کسی به زندگیتون ورود میکنی که برای شما حکم شکلات رو داره، یا اینقدر قشنگ و شیرین باهاتون صحبت میکنه که لذت میبرین از صحبتش، از خوش صحبتیش، از نمیدونم حالا حرفای قشنگی که بهتون میزنه، یا میگم براتون حکم شکلات رو داره دیگه، یا اینکه شیرینی و اخبار خوش رو براتون میاره. به هر شخصی که ما به زندگیتون میذاره پر از اتفاقای قشنگ رو براتون رقم میزنه، یا حرفای خیلی قشنگی که دوست داریم بشنوید رو از طرف این شخص خواهیم شنید. شخصی که دارم صحبت میکنم رابطه احساسی رو دارم میگم، ورود یه شخصی دوستی احساسی خواستگاری نمیدونم یه همچی شخصیتی رو به زندگیتون پا خواهد گذاشت. آقایونی که الان عصبانی اخم کردین نمیتونین درست تصمیم بگیرین، آروم بگیرین بعد تصمیم بگیرین. در واقع با یک سقف، سقف زندگیتونه به چهار وعده یا چهار تا چهار وعده به مشکل خورنی، یا اگر آروم بگیرین عصبانیتتون بخوابه مرتبط با این سقف کاری یا خونه‌ای که الان به همتون ریختی عصبی هستین، تصمیمی میگیرین که به نفعتونه. نعل چهار روشن، تیک روشن و روزنه روشن، یعنی اتفاق قشنگی میفته. ولی اگر در زمانی که در آرامش هستین تصمیم گیری بکنید و خشمتون فروکش بکنه، مرتبط با این سقف میتونین تصمیم درستی بگیرین که به شانس یا خوش شانسی براتون داره یا به نفع شماست و روشنه و براتون توام با موفقیت خواهد بود انشالله. از این طرف خانوم هایی که گذشته دار هستین، سقف خونتون شکسته، ازدواج مجدد، بیرون رفتن از دایره زندگی براتون به وضوح افتاده، براتون ازدواج افتاده، آقای به دادتون میرسه، یا خانومی که گریونی عشق داری در رابطه با یک بچه‌ای که بینت قرار گرفته، یا ازدواج یا رابطت با یک آقای به خاطر بچت ناراحتی نمیتونی ازدواج کنی به خاطری که بچه‌ای که بینت قرار گرفته، یعنی غمگینیت به خاطر این هستش که البته تا 6 بعد آینده غمت تمام میشه، مشکل بچت یا مسئله بچت حل میشه، یا اون موضوع اون بچه شاد اصلا بچه شما نیست، بچه این آقاست که قدری ریش یا ترویش داره، چشمش درشته یا برق میزنه یا چشمش و صورتش خودش رو نشان میده، به دادت نیست، یا قضیه رو حل و فصل میکنه، یعنی مشکل رسیدنتون به هم دیگه. اگر بچه هست این قضیه فرزند حل و فصل خواهد شد. دیگه دوستانی که تو اسم فامیلتون حرف میم دوبار تکرار شده، حرف دال تعدادی از دوستان دارین، حرف الف، حرف سین، حرف یه دارین، منتظر خبر باشین. سندی که بلا تکلیف هستش و یه انگشتی که روش گذاشته شده بر نمیداره، یعنی وضعیت یک سند رو کسی مشخص میکنه روش انگشت گذاشته، یا حالا میگه مال منی، یا اینکه نمیخواد دست گذاشته روی این سند و نمیذاره این قضیه سند انجام بشه، تکلیف این سند تا دو وعده آینده حل میشه. دو ساعت، دو روز، دو هفته، ان شاءالله تا دو ماه نکشیده وضعیت
این سند حل و فصل خواهد شد. دوستانی که سیگار میکشید یا سیگاری یا هر چه مرتبط با سیگار هستین، سیگاری که شما رو ممکنه یه تایمی حتی به جا هم بخوابونه، یعنی کسالت، ناراحتی یا بستری شدن دور از جون، یا یه تایمی استراحت کنیم به خاطر سیگار یا حالا هر چی که متعلقات به سیگار هستش. درخت خشک شده ای که ببینید داره یه شاخ و برگ داره میده، یعنی یا از تنهایی بیرون یا یکی دکتر از بابت بارداری، بچه دار شدن، خانم یا آقایی رو جواب کردن، این شاخ و برگ میگیره مثل معجزه‌ای که توی زندگیتون رخ میده. با موفقیت شیر آبی که براتون دوباره به جریان میفته، از جایی رزق و روزی بهتون قرار برسه، یا کسی شما رو از نظر مالی کمکتون بکنه، یا از جای پولی میرسیده قطع شده دوباره به جریان میفته. هفته موفقیت یا دل افتاده، یا از شخص احساسی یا شریک زندگی یا هر کسی که غالبا دوستتون داره، یا این پول به جریان میفته تو دل زندگی شما بار بشنه با موفقیت، یا تا هفت وعده آینده این پول به جریان میفته. مهر روشن تا چهار وعده نزدیک از اسم و فامیل شما، مهر روشن ببینید بازش هم نمیشه، سند روشن و ثبت سند ازدواج، محرمیت، خرید، فروش، معامله، هر چیز روشن قرار دادی که تا چهار وعده آینده انجام خواهد شد. و دوستانی که تو اسم فامیلتون حرف این، حرف ر یا حرف تی دستدار، حرف ه داریم، براتون یک ثبت و سند انجام میشه. یه نامزدی یا ازدواجی که رو حواس یا در آستانی به هم خوردن هستش، دوباره با هم دیگه وصل میشین یا وقفه میافتاده، دیگه تصمیم گرفتین ویل کنی یا قید نامزدی یا ازدواج رو بزنین، یا بلا تکلیفی سر یک ازدواجی که دائما هی داره به تعویق میفته، بالاخره این انگشتر داری نامزدی یا ازدواج سر خواهد گرفت. ولی چرا چشماتون گریونه؟ یا غمگینین یا ناراحتین، یا توی شرایطی که خیلی اوکی نیستین یا شرایطی که ناراحت هستین اتفاق داره براتون میفته، یا اصلا کلن قید این قضیه رو زده بودین وسط دل زندگیتون. اگر نمی شده یه ازدواج، یه راه احساسی رو دیدی که ذهنتون رو شدیداً درگیر کرده، آقایون یا خانم ها که مرتبط با یک محرمیت ازدواج، فکرتون درگیره برای ازدواجی که براتون سر خواهد گرفت به زودی، یعنی ذهنتون اصلا درگیر یک محرمیت یا یک ازدواج براتون سر میگیره، فقط دور و برش خیلی دارم میبینم، محتاط باشی یا حواستون باشه، چون خیلی چشم دور و برتون هست، یا خیلی حواسشون به شما هست، یا خیلی چشم به این ازدواج و محرمیت شما هستش. خانم گذشته داری که پا به زندگی میذاری و یه قلب قشنگ در انتظارته، البته که قهر بودی وارد یک رابطه داری میشی، یا گذشته داری که با یه نفر داری ازدواج و محرمیت داری برقرار میکنی ولی باش قهر بودی، چون پرچم صلح افتاده، وارد دوباره رابطه میشی و ازدواج برات افتاده، سر دوراهی هستین یا سردرگم و بلا تکلیف هستین، یا تفسیر دیگه ریسکی میخواییم بکنی ولی براتون روشن میبینم. پس یا بین دو گزینه موندین، بالاخره تصمیم نهاییتون رو میگیرین با موفقیت، یعنی تصمیم درست رو میگیرین، از یک سردرگمی بلا تکلیفی به روشنایی بیرون آمدن براتون افتادی، یا اگه دارین یه ریسکی میکنین، کاری که میدونین یا معلوم نیست میبرین یا میبازین، خوبه یا بده، سر یه دوراهی، سر یه جناح دو شاخه، ولی روشن براتون افتاده. خصوصا دوستانی که تو اسم فامیلتون دال دارین، حرف لام دارین، حرف الف دارین و واقعا توی سوالین چی کار کنین بلا تکلیف هستین، حتی علامت سوالش هم براتون روشن میبینم، یعنی به راحتی مسیر و جهت و آدم و یا نمیدونم موفقیت از یک ریسک رو براتون دارم میبینم و سوالی هم که براتون به راحتی روشن خواهد شد. تا 20 روز آینده یه خوششانسی مالی براتون افتاده، یا یک برد مالی، یا یک موفقیت مالی براتون هست، تا 20 روز آینده یه موفقیت از علی یا علی نام یا علی این لام یه علی، یا آدم عصبانی هست یا عصبانیتی داری یا دستتون دلخوری، یا علی نام ها یا اسم و فامیل خانم یا آقایی که این لام یه مثل علی دادی و الان ناراحتی داری، از دلخوری بیرون آمدن یا از دلخوری بیرون میادش، هرچی هستش که آشتی میفته، الان یه قدر کدر برافروخته یا ناراحته. امیر
از امیر خبر براتون افتاده، خصوصا دوستانی که تو اسم فامیلتون حرف الف یا ایه و میم دارین، از امیر براتون خبر دارم. ببینم آقایی که سرک داری میکشه به زندگی یک خانمی که متأهله، البته که توجهی به همسرش نمی کنه، ولی سرک داری میکشی. حالا یا دوزدکی داری قرار با هم دیگه میذاری که تو اسم فامیلت میم داره، آقایونی که تو اسم فامیلتون حرف میم هم میتونه داشته باشه، چون فال بازم میگم جنبه کلی داره، فال شخصی شما نیست، ولی دوستانی که خصوصا تاکید میکنیم روی آقایونی که اسم راه احساسی دارید، بسس یا زن داری یا قطع ارتباط کردی یا جدا شدی یا با خانومت یا همسرت یا با کسی که ارتباط داری، فعلا رابطه حالت قاطی قهریه یا رابطه قشنگ خوبی با هم دیگه ندارین و تو اسم فامیلتون هم میتونه میم داشته باشه و داری سرک به زندگی خانمی میکشی یا با که خانم پنهانی قرار ملاقات میذاری که با یک آقایی هست همسر داره یا با یه نفر در ارتباط مثلث عشق افتاده، یا هر دوتون متأهلین، این هم میتونه باشه ولی ارتباطی با هم دیگه نداری، چون این آقایی که پشت سر دارم میرم اینم که بالای سرش یه قلب شکست افتاده، ارتباطتون رو دوباره رابطتون با هم دیگه شکل میگیری، یعنی اگر سرک میکشی یا داری پنهانی قرار میذاری یا قهرین با هم دیگه، صلح و آشتی برات افتاده، چشمای روشن افتاده، چشمتون روشن میشه، شاید قهرین پنهانی داری با هم دیگه دوباره ارتباطتون رو برقرار میکنی. از طرف کسی که تو اسم حامیلش حرف دار داره، حرف پ داره، پی افتاده، یا برای شما دوستان یه پل افتاده، یه تغییر وضعیت از یک موقعیت به یک موقعیت دیگه، تا 27 روز آینده هم براتون رو خواهد داد. و دوستانی که حرف ه دارین، هی جیمی افتاده براتون، تا 17 روز آینده براتون موفقیت افتاده. پرچم سرخ یا سازش، علی رغم یک دلی سر قضیه کیسه پول، حالا تو موقعیت کاریتون، تو موقعیت مالی با کسی صلح آشتی میکنی، اگه بحث یا اختلاف نظر تو قضیه پولی مالی با کسی دارین، تفاهم سازش یا صلح آشتی براتون پررنگ افتاده. و دیگه چیزی که براتون دارم میبینم، خب ترک کردن شخصی رو دارم میبینم، آقا و خانومی که به خاطر یک سری مسائل و مشکلات با هم دیگه هم از خانوادتون فاصله میگیرید، حالا آقای متأهل با خانومی یا خانومی با شوهرش از زندگی فاصله میگیره، از خانوادتون فاصله میگیرید به خاطر یک سری مسائل و مشکلات خانوادگی، حالا دختر این خانواده هستین یا عروس این خانواده هستین، پسر این خانواده هستین یا دوماد این خانواده هستین، همراه همسرتون از خانوادتون جدا میشین، فاصله میگیرید به خاطر یک سری مسائل و مشکلاتی با هم دیگه داشتیم، تا دو وعده آینده یه قفلی براتون باز میشه یا یک بستگی که براتون تا دو وعده آینده باز میشه، مثل یه گشایش براتون دارم میبینم، یعنی یه اتفاقی که رخ میده و باعث موفقیت شما یا یه گیر گرفتاری بستگی که یه چیزی که انجام شدنی نبوده براتون قفلی که باز خواهد شد و روشن هم دارم میبینم، یعنی یه گیر یه گرفتاری یه بستگی که براتون تمام خواهد شد، مشکلتون حل میشه انشاءالله. خبری به گوشتون میرسه که هم دارم ببینم لبخندری میزنیم، از این برم چشمان نگران، یعنی اخبار خبری که به گوشتون میرسه، حالا از طرف کسی، از بیرون یا خودتون، خانوادتون، از هر جای خبر، اخبار یا خبر، اصلا کلا یه اخباری گوش میکنی، هر چه که هست، هم شاد میشین هم متعجبین یا این چی میشه، ولی در این حالم خوشحال خواهید شد یا خوشحال هستین، ولی چشمانتون همچنان نگران دارم میبینم، شاید یه خوشحالی افتاده، خوشحال هستین ولی نگران دارم میبینم، ولی نگران، نه نگرانیتون بجاست نه مشکلی داره، خندتون رو انجام میدین چون شادی قشنگی که در انتظار شماست، نگرانیتون بیمورده. زمستان فرزند براتون افتاده، دوستانی که بچه میخواین زیر صفحه که روشنایی براتون بیفته، حالا اگه بچه‌تون دوره، بچه‌تون قهر یا دنبال یه بچه یا بچه دار شدن هستین، پیگیر بچه هستین، نگران یک بچه هستین، زیر صفحه‌تون روشنایی به واسطه یک بچه در زمستان، ببین کلاه زمستونی که روی سر یه بچه دارم میبینم، از بچه خوشحالی براتون افتاده در فصل سرما و زمستان، یه قدر مواظب سلامتیتون باشین چون یه تایمی ممکنه استراحت بکنین، استراحتی که
که با موفقیت بلند میشین ولی فکر پریشان یا ذهن نگرانی دارین. آقا یا خانمی که موی تیره برات دارم میبینم، به جا خوابیدن، حالا فکرت خیلی درگیره، ذهنت خیلی به هم ریخته است، هرچه که هست از این وضعیت خارج میشه، ولی یه تایم باید استراحت کنی. آقایونی که پیشونی بلند جلوی ما نسبتا خلوتی دارین، گوشاتون رو تیز کردین تا توی موقعیت کاری از سر از کار کسی در بیارین یا از آقای سر از کار آقای در بیارین، حالا یا تو موقعیت کاری یا در رابطه با آقایی سر از کاری در بیارین، گوشتون رو روشن، خبرایی که میخواین بشنوید رو به زودی خواهین شنید. موفقیت، پیشرفت، برد براتون افتاده، البته که با سختی، ولی شما به اون موفقیت که میخواین میرسین و قلب قشنگی در انتظارتونه. دو تا تفسیر، یا برای رسیدن به خواسته دلیتون دلین سخت تلاش میکنین و میرسین به اونجایی که باید برسین، حالا میتونه برای این موفقیت کاری باشه، مالی باشه، تحصیلی باشه، احساسی باشه، دلی باشه، سفر، مسافرت، مهاجرت، هر چه که هست و تو دو وعده آینده می اتفاق براتون رقم خواهد خورد. یا اینکه شخصی رو دوست دارین، ازدواجیه، به شخص دلخواهتون تلاش داری میکنی برای اون کسی که دلتون میخواد، چون بالای سر اون لباس عروس هم افتاده میتونه اینم معنی بده، با شخصی که دوست دارین ازدواج کنید دارین تلاش میکنین تا به اون موفقیت و رشد و پیشرفت و تکامل یا حالا هرچی که ارتقا پیدا کنین یا موقعیتتون رو ببرین بالاتر، یا تلاش میکنین تا بتونین شرایط برای رسیدن خواسته قلبیتون، دلیتون، احساسیتون تا اون شرایط براتون پیش بیاد، این اتفاق تا دو بعدی آینده براتون رقم خواهد خورد. صحبت از یک اتمام یک غم و آغاز یک خوشحالی دارم براتون میکنم، غمی که به سرعت تمام میشه و البته که این غم از یک ترازو داره صحبت میکنه، یا راه دادگاه یا راه قانون یا از شخص قانونمند خوشحالی داریم، به واسطه این آدم غمتون تمام میشه، خوشحالی نصیبتون میشه، یه پروسه دادگاهی قانونی به اتمام میرسه و شما شاد خواهید شد. این هم میتونه معنی بده. پس یک قانونی یا شخص قانونی یا غم، قصه ای که درگیر یک مسئله دادگاهی، قانونی، پروسه قانونی، دادگاهی، یا اصلا با یه وکیل پیگیر کاری هستین یا گروبی های دادگاهی داری میکنی، تمام میشه و شادی که براتون دارم میبینم انشالله رقم میخوره. شروع داری میکنین موفقیت، استارت کاری رو داری میزنین موفقیت، اقدام به کاری میکنین موفقیت، حالا کاری، تحصیلی، ورزشی، هر چی که هست، استارت، حرکتی رو میخواین شروع بکنی، آغاز به کاری میخواین بکنی، یه اقدام به کاری میخواین بکنی، یه استارت روشن، یک موفقیت که شروعی که براتون موفقیت داره و شما رو به نتیجه دلخواه میرسونه. رزق و روزی که انشالله بر سرتون میباره و البته که میتونه برای تعدادی دوستان از قبل یک مهر باشه، یک ثبت، یک سند، یک مهر یا لنگ یک مهر هستی، حالا میتونه از یک خرید و فروش باشه، از یک ازدواج موفق باشه یا از یک قراردادی بسته بشه، استخدام، مهری خورده بشه، کاری که براتون رزق و روزی داره، هر چه که هست یک مهر روشن و روزی و رزقی که انشالله بر سرتون میباره. کسی که از ترکتون کرده یا بهتون پشت کرده از طرفش خبر و زنگ یا تماس یا به نوعی خبردار خواهی شد. کسی که الان باهاتون قهره، موهای تیره داره، آقایی که خیلی هم باهاتون صادق نبوده، خیلی چیزا رو ازتون مخفی میکرده، ولی الان اگه ازتون فاصله گرفت یا قهر کرده یا رفته به سمتتون برمیگرده. من قیافه یه آقایی که حالت دهانش هم از دستتون هم دلخوری و از دستتون عصبانی و داره، حالتی که سر همچی ناراحت هم هست، داره همچی میگه و یه چیزایی میگه و میره، یعنی از دستتون دلخوره، میگه، حرف میزنه، میه بر میگرده به سمتتون، زمان نداده ولی خیلی دور از دست نیست، پس طبیعتا باید به زودی برگرده. به خاطر چشمتون یا راه دوا و درمان چشم میرین، چشم پزشکی، یا مجبور میشین عینک بزنین، حالا یا اینکه جراحی چشم در راه دارین، به زودی با موفقیت، به زودی هم اتفاق براتون رقم خواهد خورد. حواستون باشه لطفا، کسی که خودش رو داره خیلی قشنگ به شما جلوه میده، تازه وارد زندگی شدی یا تازه وارد رابطه باهاش شدی یا تازه باهاش دارین همکاری رو آغاز میکنی، ببینی یک گره توی کار، هدفش از ورود با شما یا همکاری با تعدادی از شما، گره انداختن توی اون کار شماست یا
به نوعی با ورود یه گره روشن ها یا یه مشکل ایجاد میکنه یا یه کاری براتون توی کارتون خلل ایجاد میکنه یا با اومدن شاید یه مشکلی مقطعی به وجود بیاد ولی برطرف خواهد شد. شاید این آدم مثبتی هم باشه میاد، ولی وقتی بیاد یه مشکلی هم به وجود میاد. حالا با همکاری اومدنش کسی بهش حسادت میکنه یا با اومدنش خودش یه مشکلی هم داره و خودش داره میاره، ولی بعد از یه تایم خیلی کوتاه مشکلش حل میشه. هر چی که از یا شما هستید وارد یه کاری میشین، وارد یه رابطه میشین، وارد یه زندگی میشین، ولی یه گیر و یه گره کوچولو براتون مقطعی دارم میبینم که حل و فصل خواهد شد. صندلی ولی تو موقعیت کاری قرار میگیری، ولی چرا زانوی غم به بغل زدی؟ تو موقعیت کاری تو چه کنم میبینم، یا از نظر کاری به مشکل خوردین تعدادی از دوستان، یا میخورین به این مشکل، اما دقیقا بغلش قفل باز افتاده. یعنی اگر حتی تو حالت کاری موقعیت کاریتون به هم ریخته است، یا سردرگمی یا بلا تکلیفی، یا تو موقعیت کاری تو شرایطی پیش اومده که نمیدونین چیکار باید بکنین، به یه مشکل برخوردین، دقیقا صندلی و یه قفل باز بغلش افتاده. یعنی اگر گیر گرفتاری تو موقعیت کاریش هم به وجود اومد، یا برای کار استخدام یا پیگیر کاری هستین و به چه کنم داری نمیدونی چی کار باید بکنی، یه کاری رو دنبال میکنی برای جواب نگرفتین، توی حالتی موندی، قفل باز، گشایشی که براتون افتاده، ازدواج بازم براتون دارم میبینم و یه خواستگاری که آقایی به طور کاملا بسیار قشنگ رومانتیک ازتون خواستگاری میکنه، ولی در یک جا فضای شلوغ، حالا یا توی مهمونی یا توی رستوران یا توی جایی که نفراتی حاضر هستن، آقایی که ریش تقریبا دارن، انگشترش هم پشت سرش قایم کرده، ازدواج، درخواست خواستگاری، محرمیت، در یک جای شروع، حالا تو مراسمت یا مراسمی جشنی تولدی عروسی، جایی که مثل حالت سورپرایز ازتون خواستگاری خواهند کرد. یه صلح آشتی براتون دارم میبینم، با این صلح آشتی شما به خواسته دلیت میرسی یا مراد دلت خواستت اینه که این آشتی سر بگیری یا دوباره با هم دیگه آشتی کنی و این اتفاق براتون رو خواهد داد. یه همکاری، یه شراکت یا تو یک راه روشن قدم برمیدارین که براتون تو هم با موفقیت هستش. یه پول کوچولو کمتر از 15 روز آینده به دستتون میرسه، درسته پول کوچیکیه، ولی یه دونه انگیره های زندگیتون حداقل باز میکنه. در رابطه با هر مسئله و موضوعی که دارین سخت پیگیر هستین، سخت تلاش دارین میکنین، نتیجهش رو دریافت میکنین، چشم دوختین که آیا این تلاشی که دارم میکنم یا این زحمتی که دارم، مثل کلنگی که داری میزنی، حالا شاید دارین جایی رو دارین حفاری میکنی، شاید دارین پی ساختمونی رو میزنی، شاید دارین نمیدونم استارت یک کاری رو داریم میزنیم، خونه ای میخواییم بسازیم، کسب و کاری رو میخواییم را بندازیم، هر آنچه که چشم دوختیم که ببینیم این تلاشی که دارم میکنم یا این کاری که دارم میکنم ثمر میده، من براتون روشن میبینم، قلبتونم، ضربان قلبم که داره مثلا روشن میزنه، از آن داره قلبتون برای کسی میتپه که طرف مقابلم چشم از شما بر نمیداره، خانمی که قلبن دوستتون داره و آقا یا خانمی که روبروش قرار گرفتی و قلب ضربان قلبت داره میزنه و متوجه میشه چقدر دوستش داری، یا نشون میدی علاقتو با احساست، قلبت نشون میدی که چقدر دوستش داری. تا دو وعده آینده یه مشکلتون کاملا حذف خواهد شد یا از زندگیتون میره بیرون، و تا 42 روز آینده نمیتونه پول باشه، تا 42 روز آینده یه کیک افتاده روش یه شم، پس نامزدی، بله، برون، عقد، تولد، مناسبت، نمیدونم، کیکیه که روش شمه براتون در واقع 42 روز آینده. وقتی میگم تا، یعنی از همین الانی که شما دارین فال ملاحظه میکنین، فال بدون زمانه، تا 42 روز آینده، فردا، پس فردا، تا 42 روز آینده یه مراسم، یه مناسبت، کیکی هم که شمی هم که روش داره براتون روشن دارم ببینم، تولد، نمیدونم، مناسبت، سالگرد، ماهگرد، یه مناسبتی به هر حال هست، عقدی، نامزدی، بله برو، یه دونه کیک، عقد، نامزدی، بله برو، یه مناسبتی که دارین شادی میکنی براتون دارم. خانمی هم که بالاخره صدات در میاد از دورنگی، دروی شخصی، بالاخره دادت در خواهد آمد.
فریاد داری میزنی از کسی که دو چهره داره، یعنی واقعا نتونستی یا شناساییش بکنی ماهیت شخص مقابلت رو، بالاخره میفهمی یا دادت در میاد، یا پی به ماهیت اصلی شخصی میبری، خانم یا آقایی که صورتش نقاب داره، پرده از نقاب کسی بر میداری و صدات رو بد جور درم، دهانی که باز میکنی به فریاد دادت رو درم میبینم، داد خواهی زد. یه خبر از بیرون براتون افتاده، کمتر از 6 فردی 6 ساعت 6 روز 6 فردی آینده از بیرون، یا از کسی که خارج از شهر و کشور شماست خبر داری، یا اخباری از بیرون به گوشتون میرسه که یه ذره ذهنتون رو به هم میریزه یا نگرانتون ممکنه بکنه. تا 6 هفته صحبت نکنیم از زمانی که فال ملاحظه کردید. این هم از فال قهوه ما، امیدوارم که جواب نیتتون گرفته باشه. یه کاری که توش خیلی قدرت دارین یا تو کار خیلی قدرتمندی یا با شخص خیلی قدرتمندی یا وارد کار میشین، یا چون رزق و روزی فراوان از برای این کار براتون افتاده. دیم اول تکنیت انگشتی رو براتون بزنم، لطفا نیت کنید و بعد برم. بسم الله. خب براتون دارم میبینم، برای تعدادی از دوستان چیزی که افتاده، اولا حواستون رو جمع بکنی، مثل اختاپوس دارم براتون میبینم، پس مواظب باشین انگار که چند تا دست و پا داشته باشه، پس مواظب باشین توی هچل، توی دام، توی مشکلی نیفتین یا توی یه شرایطی گیر نکنی که راه در رو براتون وجود نداشته باشه، پس خیلی محتاطانه اقدام بکنی که از حالت اختاپوس تو دیدین چند تا دست و پا داره، پس راه در رو نداشته باشین. شخصی که ماتم زدی نشستی، خانم یا آقایی که غمگین دارم میبینمت، روبروت راهی برات باز میشه که شما رو به اون مسیری که میخوای برسی میرسونه. از حالت چه کنم یا غم زدگی یا ماتمی که یه جا کنجی تکیه داری و نمیدونی باید چیکار کنی، راه برات باز میشه به چه روشنایی و از این موقعیت و وضعیت ناراحت کننده خروج افتاده. لبتون خندان، چشماتون برق خواهد زد، مرتبط با هر مسئله و موضوعی که میتونه یکی از مسائلش قضیه پولی مالی هم باشه، یا اگر چشم انتظار هستید به زودی از یک چشم انتظاری میای بیرون، چون یه شخص پشت کردم اینجا دارم میبینم، میتونه اگه انتظار کسی رو میکشین یا قهره یا رفته یا بهتون پشت کرده خبر از طرف این، اگر هم در زمینه مالی نگرانی دارین لبتون خندان خواهد شد انشالله. دوستان از طرف خانم خبر براتون افتاد، یا اگر نگران هستین یا منتظر خبر از یه خانم هستین خبر افتاده. این قلب نصفه. دوستانی که دنبال نیمه گم شده قلبتون هستین، کمتر از 2 ماه آینده نیمه گم شده قلبتون رو پیدا میکنی یا پیدا کردین، ازتون فاصله داری نمیدونم، نصف نیمه قلبتون نیست، بهتون وصل خواهد شد. برای پرواز یا سفر یا مسافرت یا حکم بال فرشته رو داره. اگه یا سفر مسافر مسافرت میخواین برین یا پرواز مهاجرت میخواین بکنین، راه براتون باز میشه انشالله. راه پرواز، یا اینکه تو مسیری که فرشته افتاده، فرشته از عشق لطیف و پاک صحبت میکنه، فرشته از غم و ناپاکی هایی که تمام میشه، شادی ها و اتفاقات قشنگی که براتون رو خواهد داد داره صحبت میکنه، پس هر چیزی که از اتفاقات قشنگی که در راه دارین داره صحبت میکنه. سند سیاه هست، یک جدایی یا به هم خوردن، یه قضیه ثبت و سندی داره صحبت میکنه، پر رنگ براتون افتاده، یعنی یه قضیه که تمام خواهد شد. از یک ترازو و چشم انتظاری یک راه دادگاه و قانون به زودی بیرون آمدن براتون افتاده. از کسی که تو اسم و فامیلش حرف ر، حرف پ، حرف ی داره خبر براتون دارم میبینم. تعداد پولهایی که به سمتتون داره میاد، یه پولی از بیرون به سمتتون میاد، یه پولی داخل دارین، هزینه میکنین برای هر موضوعی که است، از باید هزینه رو انجام بدین. مرتبط به راه احساسی داری، آقایی که داری به سمت شخصی داری میای، ولی یه آقای جوان و آقای نیاسار به بالای که روبرود ایستاده در رابطه با یک موضوع احساسی، قلب داری و آشیانه ازدوار داره باهات مخالفت میکنه. یه تایم مخالفت دارم برات میبینم، یا یه مدت باهات مخالفت میکنه، ولی زیر پاش روشن افتادی، یعنی این سند روشن، یعنی ازدواجت سر خواهد گرفت. نگران نباش، اگر الان آقای تقریبا جوانتر از این آقا دارم میبینم، یا آقای میاسر به بالا داره مخالفت باد میکنه، پدر خودتون یا پدر خانم یا برادر شما بزرگتر یا برادر بزرگ شخصی از شما داره براتون مخالفت میکنه با یک ازدواج، بالاخره این
انجام خواهد شد. تکلیف یک مال یا یک سند به زودی براتون روشن میشه، یا یک سند یا پولی که لنگ یک کار قانونی یا کار سندی هست، یا سندی که مشکل داره برای دریافت یه پول تکلیفش مشخص میشه. یه پرچم بزرگ و بالاش یه پرچم سفید، یعنی یه میله و یه پرچم سفید براتون میبینم. پیروزی، جشن، نمیدونم صلح، آرامشی که مثل میله خیلی بلند، یعنی میخواییم به گوش همگان برسونیم، به یک آزادی داریم میرسیم، یا با کسی آشتی کردیم، یا با کسی به تفاهم رسیدیم، یا با کسی صلح کردیم و این رو داریم به گوش همگان میرسونیم. یه پرچم میله بلند و یه پرچم سفید. حالا خانم ها یا آزادی خانم هاست، یا آشتی خانم هاست، یا هر چیزش، مثل یه لباس و پیراهن بلند من دارم میبینم. به زودی هم آقایی به زندگیتون ورود میکنی، یا آقایون به زودی وارد یک رابطه یا یک زندگی مشترک خواهی شد. اگه یه قرض و قولی یا بدهی هم داری، تو 4 وعده آینده، یا مربوط به چهاردیواری کارتون یا مربوط به چهاردیواری خونتونه، تو 4 وعده آینده تکلیف این بدهیتون مشخص میشه. نگران پول نباشید، پولش از هر جایی که شده جفت و جور میشه و شما این بدهیتون رو خواهید داد. این هم از تکمیت و تو دل زندگی و رابطتون به زودی پی خواهیم برد که با آقایی که الان تو زندگیتون هست و بینیش رو نگاه کنین داره بهتون دروغ میگه. دست آقایون که توی رابطه زندگی هستین به زودی رو خواهد شد. هر چیزی رو که دارین مخفی میکنین به زودی دستتون رو خواهد شد. اما بریم برای تکمیت ورق ببینیم که ورق چی به همون میخواد جواب بده. لطفا نگه کنیم. بیاییم ببینیم ورق چی بهمون میخواد بگه. از ورق برای تو خبر دارم. بذاریم هفتش بکنیم که واقعی کامل بهتون بله بگم. خیلی خوب شد. خب اما از ورق برای تو میگم، اگر الان به یک مانع خوردی یا به مشکل خوردی، مشکل رو مقطعی میبینم، خصوصا توی یک رابطه یا قطع ارتباطی یا کاتی یا جدایی، یا کسی که الان بهتون پشت کرده، مقطعی دوباره ارتباطتون شکل میگیره. پس اگه تو رابطه یا قطع ارتباطی یا توی کاری الان کسی بهتون پشت کرده، یا تو زندگی کسی بهتون قهر، یا تو رابطه بهتون کسی الان قهر از پشت بهتون کرده، خصوصا اگر آقایی بهتون پشت کرده، مقطعی دوباره آشتی براتون افتاده. دوستانی که گذشته احساسی دارین، تو 2 وعده آینده ارتباطتون دوباره شکل میگیری، یا دوباره ازدواج، یا دوباره با یه نفر ارتباط برقرار میکنی، خواستگاری میرین یا خواستگار براتون افتاده، میتونه هم برای آقایون میان سال بشه، هم میتونه برای آقایون جوان بهار. یا خواستگار جوان دارین تعدادی از دوستان، یا برای تعدادی از دوستان خواستگار تقریبا میان سال، یا آقایون میان سال و آقایون جوان خواستگاری افتاده. عقد و قرارداد یک معامله یا پیمان براتون افتاده. این قرارداد میتونه مرتبط با هر مسئله و موضوعی باشه، میتونه امضای کار باشه، قرارداد احساسی باشه، قرارداد ازدواج باشه، نمیدونم هر قراردادی که به مثبتی و روشنه براتون، تا 9 وعده نزدیک هم براتون یک قرارداد امضا خواهد شد. 9 ساعت 9 روز حد اکثر تا برج 9 استخدام ازدواج، هر عقد و قراردادی رو معنی میده. تصمیم گرفتین کاری رو انجام بدین، مصمم برین جلو، براتون نتیجه میده. اگر تو راه احساسی و دلی هستین، این ازدواج سر میگیری، یا نگرانی از بابت یک ازدواج دارین، ازدواجی حالا تو برای ازدواجتون یه چیزی مسئله هست که شما رو نگران کرده، این قضیه مرتفع خواهد شد. تا 2 وعده آینده از یک دوراهی یا سردرگمی بیرون آمدن براتون افتاده. برای کار یا برای تحصیل الان به یه مانع یا به یه مشکل خوردین، مشکلتون برطرف خواهد شد. حالا راه براتون بسته است، به یه مشکلی خوردین، جور نمیشه، انجام نمیشه، ولی براتون پیشرفت تحصیلی و پیشرفت کاری دارم میبینم، برد و موفقیت تو این زمینه. دوستان به آرامش رسیدن براتون پر رنگ نقش بسته، یعنی به زودی به یک آرامشی میرسین که زمان زیادی هم نخواهد بود. من به شما موجه میدم حد اکثر تا برج 10 دقدقه مالی، فکری، کاری، احساسی، زندگی، اجتماعی شما حل خواهد شد، یا یک بحران رو یا ناراحتی رو پشت سر خواهیم گذاشت. حد اکثر تا برج 10 10 ساعت 10 روز تا برج 10 به یک آرامش و دقیقه خاطرتون برطرف خواهد شد. مرتبط با
رسیدن به هدفی. اگر کسی داره براتون مانع تراشی میکنه یا داره مصمم این کاری رو انجام بدیم ولی داره براتون مانع سر راهتون میذاره، یا یه آدم منفیه که منعتون میکنه از یک حرکت، از یک اقدام، از یک کار، از یک تحصیل، از یک حرکت که براتون نفع داره، توجه نکنید، کارتون رو انجام بدین چون بهتون نتیجه خواهد داد. به زودی به شخصیت و ماهیت کسی پی میبرین که با شما صداقت نداره، یا شما کسی به ماهیت شما پی خواهد کرد که باهاش راست نیستید. به زودی تو دل زندگیتون یک ازدواج، خواستگاری ازدواج، پس به زودی تو زندگیتون یک ازدواج، یک محرمیت سر خواهد گرفت، خودتون یا یکی از اعضای خانوادتون. و دیگه چیزی نمیتونم دیگه بیشتر از این چیزی رو من نمیبینم که بخوام تفسیر کنم. امیدوارم بهترین ها براتون رقم بخوره. آرزوی بهترین ها رو براتون دارم در هر کجا که زندگی میکنی و امیدوارم که جواب نیتاتون رو به قشنگی گرفته باشین. آرزوی بهترین ها تا دیداری بعد. خدا نگهدار. پادکست آرزو.